کبد چرب مشکلی که خیلی از ماها درگیرش هستیم و لازمه که در رابطه با سوژوک تراپی و راهکاری که در این مورد داده شده باهاتون صحبت بکنم. اگر شما هم دوست دارین که این مشکل کبد چرب رو برطرف بکنین با این ویدیو همراه من باشین و تا آخر ویدیو رو ببینین، چون راهکارهای خیلی جالبی میخوام بهتون بگم. آخرین راهکاری که بهتون میگم از همه بیشتر اثر میکنه، بنابراین تا آخر ویدیو حتما با من همراه باشید. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوژوک. امروز میخوام در مورد کبد چرب باهاتون صحبت بکنم. کبد چرب مشکلیه که خیلی از ماها درگیرشیم. اثر خیلی از خوراکی های مختلف ممکنه در بدن ما کبد چرب به وجود بیاد. قبلا فکر میکردن که فقط اگر غذاهای چرب زیاد بخورن یا اینکه روغن زیاد توی رژیم غذاییشون باشه ممکنه که کبدشون چرب بشه، ولی الان پزشکان متوجه شدن که کبد چرب گاهی اوقات در اثر خوردن مواد قندی هم ممکنه ایجاد بشه. مواد قندی و موادی که نشاسته زیاد دارن، موادی که مثلا فرض کنین ماکارونی یا برنج و یا نون هم میتونه کبد رو چرب کنه. میوه ها میتونن کبد رو چرب بکنن. اگر که مقدار قندی که بدن میگیره بیشتر از حد نیازش باشه، مقدار قندی که بدن میگیره بیشتر از اون اندازه لازمی باشه که بدن نیاز داره، ممکنه که اون تبدیل به چربی بشه و توی کبد ذخیره بشه. حالا ما از دیدگاه سوژوک چجوری به کبد چرب نگاه میکنیم؟ کلا ببینین توی سوژوک هر مبحثی که مطرح میشه به عنوان چربی، یعنی چربی تو هر جای بدن شما خصوصا توی کبدتون وقتی مطرح میشه، نشون دهنده زیاد شدن انرژی رطوبت در اون قسمت هستش. یعنی شما اگر توی کبدتون انرژی رطوبت خیلی زیاد بشه، ایجاد کبد چرب میکنه و برای شما تولید اشکال میکنه. حالا این کبد چرب از کجا میشه متوجه شد؟ یک سری از علائم هستش که روی چهره یا روی دست یا اینکه روی زبان ممکنه وجود داشته باشه که شما از روی اون بتونید متوجه بشید که کبدتون چرب هست. من در مورد این مسئله میتونم بعداً یک ویدیو براتون شما تهیه بکنم که توی اون ویدیو تشخیص این موارد رو بتونین از روی دست یا از روی چهره یا از روی عنبیه چشم یا از روی زبان متوجه بشین. ولی الان قصدم این نیست که در این رابطه صحبت کنم. علائم مختلفی هستش که میتونید شما تشخیص بدین که کبدتون چربه، ولی یکی از قطعی ترین و معتبرترین دلایلی که میشه کبد چرب رو باهاش تشخیص داد آزمایش خون و همچنین بیشتر از اون سونوگرافی هستش. یعنی شما با سونوگرافی میتونید متوجه بشین کبد چرب دارین یا اینکه اگر هم کبدتون چرب هست از گرید 1 هست، 2 هست، 3 هست، یا اینکه اصلا کلا وضعیت یه مقداری ناجورتر شده و به سمت سیروز کبدی یا اینکه مشکلات دیگه کبد رفته. حالا به هر حال ما هر کدوم از این موارد باشه، اگر که متوجه بشیم که کبد چرب داریم میتونیم با سوژوک خیلی راحت اون رو برطرف بکنیم که امروز میخوام در مورد این مسئله باهاتون صحبت بکنم. قبل از اینکه راه حل خودم رو بهتون بگم ازتون میخوام که اگر از ویدیوی من و ویدیوهای این چنینی خوشتون میاد حتما لایک کنین و برام کامنت بگذارین و اگر هم تا حالا کانال ما رو سابسکرایب نکردین کانال رو سابسکرایب بکنین، چون که من باز هم ویدیوهای جذابی در این رابطه براتون خواهم گذاشت و میتونین مطالب خیلی زیادی رو در زمینه سوژوک تراپی که یک طب کره‌ای بدون دارو هست از طریق این کانال دریافت کنید. برای اینکه بتونیم کبد چرب رو از بین ببریم، اول از همه بهتون بگم که راه حل‌های خیلی مختلفی وجود داره که اکثر درمانگرها در رابطه با کبد چرب با شما در این رابطه ها صحبت میکنن، ولی من الان چند تا نمونهش رو میخوام بگم به دلیل اینکه بعضی از مواردش برمیگرده به کارهایی که قراره روی مریدین ها و تنظیم انرژی مریدین ها انجام بشه یا اینکه با توجه به طب سوزنی هم میشه کبد چرب رو برطرف کرد. من وارد جزئیات اونها نمیشم. کارهای خیلی ساده رو بهتون میگم که خیلی راحت بتونین توی منزل خودتون انجام بدین. اولین کاری که میخوام بهتون آموزش بدم اینه که اگر شما اینجا روی کف دست در نظر بگیرین انطباق کبد اینجا میشه، این قسمت.
این قسمت همینطور که قبلا هم در مورد انطباق باهاتون صحبت کردم میشه انطباق کبد. شما این قسمت که انطباق کبد هست رو به این ترتیب نقاشی کنید و توش رو سبز کنید. به این ترتیب کاملا داخلش رو سبز کنید. این کار شما باعث میشه که چربی رو توی کبد کم بکنه. چرا؟ به خاطر اینکه چربی در اثر انرژی رطوبت، ما هر وقت که بخوایم انرژی رطوبت رو در یه قسمتی از بدن کم بکنیم میتونیم از رنگ سبز استفاده بکنیم، چون که توی نموداری که قبلا بهتون نشون دادم رنگ سبز و زرد مقابل همدیگه هستن و رنگ سبز میتونه، چون مربوط به انرژی باد هست، میتونه انرژی رطوبت رو در اون منطقه کم بکنه. اولین کاری که میکنین اینه، یعنی این قسمت دستتون رو سبز میکنین که انطباق کبده. انطباق کبد رو توی این عکس کاملا مشاهده میکنین که توی کدوم قسمت های دست هست. همینطور که الان متوجه شدین توی دست چپ من الان کشیدم کبد اینجا قرار داره، ولی توی این دست اگر که بخوایم بکشین کبد توی این قسمت قرار داره. بهتره که توی دست راست اول امتحان بکنیم. این قسمت رو به این ترتیب سبزش میکنیم و کار دیگه ای هم که باید انجام بدیم اینه که از ماش، دونه های ماش که توی منزل همه هستش و معمولا میتونین از جاهایی که حبوبات میفروشن بخرید، دونه های ماش رو بچسبونین روی یه تیکه چسب. من الان دونه های ماش رو روی چسب میچسبونم. اگر که چسبتون پهن باشه اینجا خیلی بیشتر به درد میخوره، ولی اگر که چسب باریک هم باشه میتونین از چند تا چسب در کنار هم استفاده کنید. به این ترتیب ببینین ماش ها رو با چسب 3M میچسبونین روی انطباق کبدتون و این قسمت هم همینطور، یعنی یه دونه چسب هم در نظر میگیرین برای این قسمت بالا. کلا این قسمت سبزی که اینجا کشیدیم، من الان این کار نمی کنم که شما متوجه بشین که قسمت سبز کجا هست. کل این قسمت سبز رو اگه بتونین با ماش فرشش کنین و کامل پرش بکنین خیلی خوبه و هر چند وقتی دفعه با انگشت اینجوری روش فشار وارد بیارین و ماساژش بدین. این کار رو به مدت 3 هفته لازمه که انجام بدین. اگر که روی یک دستتون انجام بدین بعدش میتونید فردا روی این دستتون انطباق کبد رو سبز کنین و ماش بچسبونین. بعضی از درمانگرها پیشنهاد میکنن که اگر توی یک دست انطباق کبد رو سبز کردین و ماش چسبونین، توی دست دیگه انطباق کبد رو قرمز کنین و فلفل سیاه نکوبیده بچسبونین. این کار هم میتونین انجام بدین، هر دوش جواب میده، یعنی هم میتونین این کار بکنین هم میتونین که فقط از رنگ سبز و ماش استفاده بکنین. هر دو حالتش من جواب گرفتم در رابطه با بیمارایی که بهش رو معرفی کردم. این مسئله این کار رو به مدت 3 هفته انجام بدین. نکته هایی هم وجود داره در رابطه با رنگ و در رابطه با دانه ها. ببینید دانه ها رو شما میتونید شب ها هم وصل کنید. یعنی مثلا اگر این دانه ها تو طول روز براتون سخت باشه بخواید دستتون رو بشورین یا اینکه ممکنه چسبش کنده بشه در اثر کار کردن، میتونین دانه ها رو فقط شب تا صبح بچسبونین و صبح دانه ها رو بریزین دور، با دانه های جدید جایگزین کنین برای روز بعدش. یعنی اصلا از اون دانه هایی که یک شب استفاده کردین برای شب بعد استفاده نکنین. ولی رنگ ها رو بهتره که شما در طول روز یا زمانی که چراغ روشنه و نور هست استفاده بکنین، به دلیل اینکه اگر که تاریک باشه بدن نمیتونه متوجه بشه که این چه رنگیه که روی بدن زده شده، به خاطر اینکه در اثر انعکاس و در اثر جذب نور میتونه تشخیص بده بدن که رنگی که شما روی دستتون زدین چه رنگیه. بنابراین سعی کنین که رنگ ها رو بیشتر توی روز استفاده بکنین، یا اگر هم توی شب استفاده میکنین حتما نور باشه، که البته من میخوام یه ویدیو هم بعدا در این مورد درست بکنم که در رابطه با قواعد و قوانین مربوط به خوابه که شما چجوری بهتره بخوابین. یکی از مواردی که در رابطه با خواب وجود داره که موقع خواب به هیچ عنوان شما نوری نباید توی اتاقتون باشه، یعنی بدن باید کاملا حس شب بودن بهش داده بشه و کاملا توی تاریکی استراحت بدن انجام بشه. حالا در مورد این مسئله من حتما یه ویدیو براتون تهیه خواهم کرد.
این کار رو به مدت 3 هفته انجام بدین. حالا میشه هم یه روز این دست باشه، یه روز این دست باشه، یا اینکه اگر که دوست داشتین میتونین روی دست باشه. رنگش رو میتونین هر وقت رنگ سبزتون کم رنگ شد پر رنگش کنین دوباره و رنگ سبز به دستتون بمونه. این یکی از روش هایی هستش که در رابطه با کبد چرب خیلی خوب جواب میده. روش دیگه خیلی ها جواب گرفتن و این هم خیلی روش خوبی هستش. روش مدل جیکا هستش، یعنی که شما روی این دوتا انگشتتون، روی این دوتا انگشت اشاره و انگشت میانی فقط دوتا خط میکشین، یه خط نارنجی و یه خط سبز، به همین ترتیبی که توی این عکس الان بهتون نشون میدم. این مدل جیکا که روی دستتون بکشین خیلی از بیماری ها رو میتونه توی بدن شما برطرف بکنه، که یکی از موردهایی که میتونه برطرف بکنه داشتن کبد چربه. این یک راه دیگه ایه که میتونین ازش استفاده بکنید. و راه سومی که من خودم خیلی بیشتر پیشنهاد میکنم، البته به کسانی که بدنشون بلغمی هستش، یعنی طب سنتی، اگر که پیش متخصص طب سنتی میرن و متخصص طب سنتی بهشون میگه که شما بدنتون بلغمی هست، و معمولا این افراد یه مقداری چاقن، وقتی هرچی میخورن بیشتر چاق میشن، خیلی سخت لاغر میشن، یه مقداری حالت تنبلی توی بدنشون هست و فعالیت خیلی زیادی نمیتونن بکنن و خیلی خصوصیات دیگه که الان من نمیخوام وارد جزئیاتش بشم. به هر حال در یک کلام بلغمی هستن، این روش روی اونها خیلی بهتر جواب میده. حالا این روش چیه؟ من این روش رو روی اینکه دستم انجام میدم که بتونین راحت‌تر متوجه بشین. از 2 تا ماژیک استفاده میکنیم، ماژیک سبز و ماژیک قرمز. این روش به اسم سبز قرمز معروف هستش. ما 4 تا خط توی دستمون در نظر میگیریم. یکی این خطی هستش که به این ترتیب توی دست همه وجود داره، یعنی از اینجا، از بغل این انگشت میانی میاد به سمت اونجا خط میشه. خط دوم از اینجا بین 2 تا انگشت شست و انگشت اشاره به این ترتیب میاد تا این وسط ها، یا گاهی اوقات در بعضی افراد تا آخر هم ادامه پیدا میکنه، هیچ اشکال نداره. خط سوم خطی هستش که در حقیقت دور این قسمت مربوط به شست، یعنی اینجا شما شست رو در نظر بگیریم و این قسمت یه مقداری چاق‌تره توی این قسمت زیر شست رو در نظر بگیریم، این خط سوم ما اینجا کشیده میشه و خط چهارم دقیقاً چین مچه. حالا این خط‌ها رو ما به چه ترتیبی روشون کار میکنیم؟ من الان خط رو که بکشم بیشتر متوجه میشیم. اول ماژیک سبز رو این خط اولی که بهتون گفتم روش میکشید و هر جا که هست. الان مثلا توی دست من خط اولم به این ترتیب، شما حالا ممکنه که مقداری فرق بکنه ولی به هر حال هر جوری هست اینجا خط اول رو میکشین. خط دوم از اینجا که بهتون گفتم شروع میشه تا آخر که جایی که خط میشه. حالا مثلا ممکنه مال شما بیشتر تا این آخر دستتون بیاد، مال من الان تا اینجا اومده، من تا همینجا میکشم. خط سوم رو اینجا میکشین دور قسمتی که مربوط به شستتون میشه، این خط سوم، و این هم خط چهارم که میشه چین مچ. این روش سبز قرمز هستش که هر کسی بر اساس اینکه این خطا توی دستش بشه ترتیبی هست ممکنه شکلش فرق بکنه. یعنی الان تو دست من به این شکله، ممکنه که تو دست شما شکلش فرق کنه. این رو توی دستتون بکشین، خیلی از مشکلاتتون رو برطرف میکنه. یکی از خصوصیات خوبش بلغم زدایی هست و میتونه بلغم رو کلا از بدن شما از بین ببره و خیلی ها از این روش میتونن برای لاغر شدن استفاده بکنن. افرادی که به خاطر طبع بلغمیشون چاق هستن با استفاده کردن از روش سبز قرمز میتونن هم لاغر بشن، هم میتونن کبد چربشون رو برطرف بکنن، همین که یه مقداری بدنشون فعالتر و پر انرژی تر باشه و از اون سستی و تنبلی کم بشه. این روش خیلی خوب جواب میده و من در مورد افراد زیادی در این مورد جواب گرفتم. البته گفتم به شرطی که بلغمی باشن. اگه بلغمی نباشن میتونن یا از این روش استفاده کنن یا از روش جیکا که خدمتتون گفتم قبلا چجوری.
علاوه بر این که باید دقت کنین که از این روش‌ها استفاده بکنین، 2 تا کار دیگه هم باید بکنین. یکیش ورزشه که ورزش پیاده‌روی تند یا اینکه کلا ورزش‌های هوازی خیلی کمک میکنه به اینکه شما بتونین با کبد چربتون مقابله بکنین. دومم تغییر لایف استایل زندگی. اگر لایف استایلتون مشکل داره، ساعت خوابتون، ساعت غذا خوردنتون باید تنظیم بشه و همچنین در مورد نحوه غذا خوردنتون تا زمانی که کاملا بتونین کبد چربتون رو از بین ببرین، سعی کنین از موادی که خیلی چربیزا هستن و توی بدنتون احتمال داره که مشکل ایجاد بکنن جلوگیری بکنین از خوردنشون. در مورد این مثلا من خیلی صحبت نمی کنم، چون شما الان یه گشت تو اینترنت بزنین کاملا براتون میاد که برای کبد چرب چه غذاهایی رو باید خورد یا چه غذاهایی رو نباید خورد. میتونین از اونها استفاده بکنین ببینید چه غذاهایی معمولا برای کبد چرب خوب نیست. در ضمن مسائل عصبی، سیگار کشیدن هم خیلی میتونه کبد چرب رو تشدید بکنه. سعی کنین که از این 2 تا حالت دور باشین، چون که مطمئنا اگر شما عصبی بشین به طور مستقیم روی کبدتون اثر میذاره و وقتی که روی کبدتون اثر میذاره یه مقداری افت انرژی توی کبدتون میده و باعث میشه کبدتون چرب بشه. اگر احساس کردین که توی کبدتون افت انرژی دارین، کار دیگه که میتونین بکنین اینه که انطباق کبدتون رو ماساژ بدین و اینجوری نیشگون بگیرین. به این ترتیب فشارش بدین و روش ضربه بزنین یا ماساژش بدین. این کار خیلی خوبه برای اینکه افت انرژیتون برطرف بشه. کبد یکی از ارگان‌هایی هستش که اگر مشکل دار بشه شما هیچ دردی و متوجه نمیشین و ممکنه خیلی دیر به دادش برسین و بهتون توصیه میکنم که حتما هوای کبد رو داشته باشین، چون کبد یکی از اعضای خیلی مهمه توی بدن و خیلی مشکلات رو میتونه توی بدن ایجاد بکنه یا اینکه خیلی مشکلات رو توی بدن از بین ببره. خیلی ممنون از اینکه ویدیو رو تا اینجا با من همراه بودین. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومده لایک و کامنت فراموش نشه. اگر هم کارهایی که من بهتون میگم و انجام دادین و به نتیجه رسیدین، حتما خواهش میکنم که توی کامنت برام بنویسین، چون باعث خوشحالی من میشه و این کانال رو به دوستان خودتونم معرفی بکنید، چون بتونیم افراد خیلی زیادتری رو با این علم جالب آشنا بکنیم. خیلی ممنون. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.